یک قدم مانده به توافق، مذاکرات احیای برجام معلق شد. سنگ پیش پای توافق، سپاه پاسداران. جمهوری اسلامی شرط توافق را خروج سپاه از فهرست گروه‌های تروریستی گذاشته. IRGC is a national army. سپاه پاسداران ارتش ملیه و ارتش ملی نمیتونه در فهرست گروه‌های تروریستی باشه و مسلماً این قابل قبول نیست. یک منبع آگاه نزدیک به مذاکرات احیای برجام در وین به رادیو فردا گفته ایالات متحده حاضر است سپاه را از لیست سیاه خارج کند، به شرطی که پیگیری عملیاتی پرونده کشته شدن قاسم سلیمانی را متوقف کند. این یعنی جمهوری اسلامی متحد شود به آمریکایی‌ها و تأسیسات این کشور در منطقه و همینطور مقامات سابق ایالات متحده آسیب نرساند. انتقام کشته شدن قاسم سلیمانی که ورد زبان مقام‌های جمهوری اسلامی است، اگرچه تا به حال خسارت جانی جدی برای آمریکایی‌ها نداشته، اما خرج زیادی روی دستشان گذاشته. همین یک ماه و نیم پیش وزارت خارجه آمریکا در گزارشی که به کنگره این کشور ارائه داد، اعلام کرد تهدیدهای علیه مقام‌های دولت ترامپ جدی است و ماهانه بیش از 2 میلیون دلار برای حفاظت 24 ساعته از مایک پومپئو، وزیر خارجه دولت پیشین، و برایان هوک، نماینده پیشین ویژه آمریکا در امور ایران خرج برمی‌دارد. اما همچنان که جمهوری اسلامی در کشمکش با غرب برای خروج این نهاد نظامی امنیتی خود از فهرست تروریستی است، این اتفاق افتاد. 2 روز بعد از تعلیق مذاکرات وین، حمله به اربیل از خاک ایران که سپاه پاسداران مسئولیتش را پذیرفت. پیش از این هم گزارش شده بود ایران شرط آمریکا برای کاهش تنش در منطقه در ازای خروج سپاه از فهرست تروریستی را قبول نکرده. این هم شاهدش. جمعه گذشته حوثی‌های تحت حمایت جمهوری اسلامی به آرامکو، تأسیسات نفتی عربستان سعودی در جده، حمله کردند. اتفاقی که در ماه‌های اخیر نه تنها بی سابقه نبوده، که تا امارات متحده عربی هم کشیده شده. نتیجه‌اش این شد: وزارت خزانه‌داری آمریکا 1 فرد و 4 نهاد وابسته به او را تحریم کرد. شخصی به نام محمد علی حسینی و 4 شرکت وابسته به او را. دلیل تحریم‌های جدید مشارکت در تدارکات برنامه موشکی ایران، همکاری با مرکز تحقیقات جهاد خودکفایی سپاه و سازمان صنایع دفاعی ایران اعلام شده. وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم از این تحریم‌ها اعلام نارضایتی کرده. این اقدام آشکارا این واقعیت را ثابت می‌کند که دولت کنونی آمریکا برخلاف ادعای خود از هر فرصتی برای طرح اتهامات بی اساس و فشار بر مردم ایران استفاده می کند. مخالفان برجام رابرت مالی، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران، را به گرفتن موضع نرم در برابر ایران متهم می کند. اما حالا این شخص هم چنین حرفایی می زند. دغدغه ما این هست که توافق رو قبول کنیم اگر منافع ایالات متحده برآورده بشه، اگر نگرانی های ما برطرف بشه، اگر به نفع منافع ملی آمریکا باشه، به توافق خواهیم رسید، وگرنه توافقی وجود نخواهد داشت. به نظر می رسد این وضعیت حتی عزم و امید دولت جو بایدن را هم برای رسیدن به توافق متزلزل کرده. دولتی که از ابتدا به دنبال احیای برجام بود و هدف حمله مخالفان توافق در آمریکا. نازنین معمار، لندن.